قلعه جرنیل 40 ستون. نامش قدر مشکل است. این قلعه جرنیل گفتی، این قلعه جرنیل یک سایبانسه بود، این کاروانسرای بود در وقتش. این قلعه جرنیل اینم ترکایی که دور میخوری از میرو تا به اون سر پس. صاحب اصلی از این نفهم دیگه دیر زمین خواب باشه. جالب است که قدر ایرج را پیچاندی یک میگم کس نبینه چیز نداره. دوکان بود که در 40 ستون سر بود، روزگار آمده و چیز نداره، از رو خاطر این آواز نمیکنم. حالا خودی سفید شده امکان دربار نکنم که وقت دربار در جوانی دربار نمیکنی؟ نوی خود زبون لخنده. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم وطندارای گل. در افغانستان زندگی میکنین یا هم که بیرون از افغانستان از طریق چینل یوتیوب تلویزیون آریانا میشه گزارش‌های ما را تماشا میکنین. خیر ببینین که ما را از یاد نمیبرین. سلام برتان برسه، وقت همه شما بخیر باشه. کسایی که همیشه در آشپزخانه یگان ذره یک کار میکنن، باز تلویزیون روشن میمونن یا از طریق اینترنت یا از طریق آنتن هادی گزارش‌های ما را میبینن. اگر تصویر نمیبینن با صدایش در آشپزخانه گوش میکنن. بعضی کسا که بر ما پیام‌های شخصی میکنن، باز یگان کلپک‌های کوتاه از جریان کارشان از آشپزخانه بر ما روان میکنن. به هر صورت من حفیظ امیری هستم، شک نکنین کم لاغر شدیم. امروز باز هم در یک بخش دیگه از کابل آمدیم و میخوایم براتون از اینجا گزارش داشته باشیم. دوستایی که پیام کردن در پایین هر ویدیو هم آدرس هایی را که مشخص ساختن به خاطر از اینکه از اونجا ما برشان گزارش آمده بسازم و امروز هم در یک بخش دیگه از کابل آمدیم. اگر میخواین که گزارش های ما را تماشا کنین از طریق تلویزیونی، از طریق یوتیوب، برای نوشته کنین آریانا تلویزیون که آمد روش کلیک بکنین، برین در بخش ویدیوش گزارش های ما را میتونین تماشا بکنین. و یک موضوع دیگر هم میخوایم براتون بگوییم که جام جهانی کرکت 20 آوری 2023 هم به طور زنده و قانونی از طریق تلویزیون آریانا نشر میشه. شما میشه که منتظر باشین که مسابقات همچنان ببینیم. به هر صورت این حال بر شما میگم که ما در کدام قسمت کابل هستم. به ناحیه هفتم آمدیم، به منطقه قلعه جرنیل 40 ستون. نامش قدر مشکل است، اما ما دقیقاً تا امی قسمت تا اون قسمت بیشتر در گزارش‌های قبلی در اینجا آمده بودیم، بر شما گزارش داشتیم. این بار می‌خوایم که از قلعه جرنیل کسایی که پیام کرده بودن که برای ما از اونجا گزارش بساز. خانه‌های گلی، محبت، صمیمیت، روی سفیدای عزیز ما که چقدر خوب میشینن یگان جای دربار میکنن، یگان تا رو پیدا کنیم که همیشه چرا قلعه جرنیل میگن. گپای زیادی است، بیایم که میده از این قسمت بریم. یگان ذره گپکای در قسمت پاکی و صفایی دیگه اینجا خب بدون نقشه و اینا بوده که مقسم آباد شده، منتها یگان راه موترو کشیدن از یگان جاش مقسم مانده. بیایم که بریم پیشتر. اما ما گفتم که گپای سابق، فرهنگای سابق، دکانای سابق، این مثلا یکیشم اینجا ببینین. اینی چیزا دیگه آستا در شهر رفته مودش، اطراف گفتن نمیتونیم، منتها منطقای اصلی کابل میتونیم بگیم یا مردم اصیل کابل در اینجا هم زندگی میکردن. مثلا این ترموزا رو ببینین، اینجا هم نان قاق است. چی حال داری بادار؟ سرک و بخیر. چند شده؟ والا زیاد شده ماشاءالله. چقدر شده؟ بخیر است. زیاد شده. نه که جور است. خیر باشه. نام چیز؟ نام عبدالحکیم. حکیم جان گل. چقدر جمع کردیم امروز تا بالا؟ والا دیگه تا خوب شده دیگه ماشاءالله. از وقت خوب شده. چقدر وقت است این دکانه که از خودت است؟ دکان خب بسیار سابقه است. این دکان سابقه است که ما تقریبا 4 ماه میشه، 3 ماه که اینجا میباشیم. 4 ماه شده اینجا است. بله. خب نان قاق خب من اینجا دیدم. این نان قاق از این خانه میارن برات. از این خانه میارن دیگه. ما دم هفته میمونیم که خشک شده. باز اینجا کسایی که مالداری میکنه این باز پیش میبره. خب یعنی که در این قلعه جرنیل مردم گومال هم داره دیگه، مثلا گوای شیری و بسیار زیاد این فرهمان است. خیرسات شما هم تیره. یکم شیرمیر میزنین شما یعنی؟ دیگه حق ما را که نمیبره که اینان میته میشه. پنیر، مسکه، قیماق از چیزا دیگه غنی هستین. دیگه فول فرهمان. خیر ببینی کارا که تو میشه. شکر است میشه دیگه. خیر باشه. این دکان میفهمی از سابقش چقدر شده؟ والا نمیفهم دیگه، ما خودمون کرا گرفتیم دکان.
100 سال میشه. 100 سال. بله. از همون دروازه کاش معلوم میشه. خدا صاحب اصلی از کجاست؟ صاحب اصلی از این نفهم دیگه زیر زمین خواب باشه. خدا مغفرت کنه. ها تو بیا اینجا پیش بیا. بیا کاکا گفتی بچه‌ایش هست؟ بچه‌هایش از اینجا خب سنشان تقریبا 70 80 رسیده. همون که ریسافید که رفت اون مالک دکان است. خب ان شاء الله اون میریم پیدا میکنیم یگان بزرگوارک در رابطه با این منطقه بر ما بگه. خودت سودا گرفتی؟ خودم سودا گرفتم بله. کالا چاش غال مغالشان نبره. صحیح ساعت چرا نه؟ خب در اینجا از اون طرف شار دیگه چیزا یک ذره کمتر شده. کمتر شده کمک. ریتا کمک افتیده. دیگه ما به خاطر از این مال نگاه کردیم که ریتا بلند شه بخیر باشه. خوش باش. سلام. نام خدا قربانت شم. میرم اون طرف میرم باش که باز نگوین اینمی رفیقا را که میبینین این کلش اینمی رفیقای اینمیجا مکتب میری؟ خب برو دیگه که وقت نشه. پیشین میری؟ خب برو درس بخوان خواب و کسابه که آرام باشه دیگه هفته میگردی چی میکنی؟ نمیال آمدیم از خونه. خب نام خدا برین خدا فرستا. اینی هم بازار قلعه جرنیل خوب است. یک بازاره که نسبتاً خوبتر خوراک فروشی داره. اینی خوراک فروشیش مدرن است. یک زرگک و قصابی و طرف هم اسکریم بعض دکانای ترکاری فروشی. طرف همی کاکا میری. کاکا اجازه است؟ السلام علیکم. السلام علیکم. چی حال داری؟ بخیر است. بخیر هستی؟ قراری است؟ فامیلا دوستا خوب هستن؟ جور است. جانک جور است؟ بخیر خواستی؟ سلامت بخیر باشی. خوب دربار کردی والله. سلامت باشی. چی کنم بچه میفهمیدی؟ والا خوری سفید شده امکان دربار نکنم. چه وقت دربار در جوانی دربار نمیکردی؟ در جوانی نه دیگه. در جوانی خونه برای خودت معلوم است که مثل تو بچه جوان بودیم دربار چی میکردیم فهمیدی؟ کل روزگار ما فقط در کاروبار تیر میشد. در جوانی کار کنی خوب است یا عبادت؟ در جوانی اول عبادت باید بکنی باز کار بکنی فهمیدی؟ عبادت بخش خود وقت داره کار برای خود وقت دارد. باز نه یکم تو میگه در جوانی زیادتر کار کنی که پیسه دار شوی باز عبادت خو عبادت خو همیشه باید بکنی خو یک چیز حتمی است. بله. باز یکم تا میگه در جوانی و قدر در عبادت در جوش جوانی میباشن فکرشان نمیشه باز در پیری عبادت میکنن. اینطور یک حساب است میگه در جوانی عبادت خصلت پیغمبری است فهمیدی؟ در پیری گرگ پیرم پرهیزگار می شود فهمیدی؟ آدمی که پیر شد دیگه مجبور شده که بازو برود یک کنج مسجد گیر کنه یک طرف گیر کنه. هر تا خدا که رفته نیست دیگه. اصل او آدم است که در جوانی فهمیدی دین بگیره دین پشتش بگرده پشت کار خودم بگرده اصل آدمون روزگار خودم بگرده. بله باشیم. بله. بسیار تشکر بخیر. دکان از خود مال خداست. چی داری؟ اینم یا رنگ است و گچ است و یگان ذره یعنی مواد تعمیرات است دیگه. هر چیزی که در کار باشه مواد تعمیراتی ما دارم. مواد تعمیراتی دیگه دل کل این مردم جمع هستش شاید طرف شار نرن طرف چلستون نرن. بله. بازار چلستون نرن نمیشه پیدا. اینم ما آوردیم برشون هر چیزی آوردیم اینجا شیشتیم با الهی خدا فهمیدی که تو باشه اگر این مردم باز سلامت. اینجا بازار قلعه جرنیل است. بله اینجا بازار قلعه جرنیل است. این مسجد هم که می‌بینی مسجد آجی شریف است فهمیدی؟ این بازار قلعه جرنیل به نام بازارک یاد میشه. کیا چطور از مزه بازار کیا مانده کیا نیستن از کسای نامدار این منطقه؟ در بازار خب مردمای نامدار که است نامدار دیگه فکر نکنم کسی مانده باشه یگون نفر اگه مانده باشه. کسی رفته کسی در خارج کسی رفت خداش ببخشه مردن فهمیدی؟ دیگه آل دیگه ای تو مردمای کلون از این منطقه نمانده. ما خودم هم از لوگر هستم. همین آج شریف که میگفتی پیشتر ما فهمیدم که از لوگر. ما از لوگر خوب لبنیات داره. بله باشه مگه اومدی در منطقه ما خوب صحیح فهمیدی باز استقبالت هم میکنیم. جای ما بسیار میوه دارد. بشک. چی داره میوه؟ میوه اینطور از انگور بگم دیگه که تا به زردالو و تا خربوزه و تا تربوز اما هان شایی که بگه از دون یک وقت میگن پرسان میگن باز میگن از کجاستی از لوگرش.
بله بله باشه. اگر کدوم وقت باز یگون چکر رو مادی حالا خود تقریبا این خانه ما که از تقریبا 13 یا 14 سال شما در اینجا اومده. اصلا از همون لوگر است. اصل ما از لوگر است. یک ترموزک چای هم اینجا برات پرتم رفتم دمی دربارت باش. اینجا چای آورده ایم. کتی رفیقات چای مودم تاش کتی من نان بخو. بسیار تشکر. باز برو دیگه. همین گپا حل است دیگه. فقط دیدم چه خوب همون تو شیشته بودیدم این چپ رفته گفتم باید داخل کرد. سلامت باشی بابا چی کنیم دیگه فهمیدی خیر. تشکر. با عزت باش. الله نگهدارت باش. رفیقای همیشگی که ما هستن. و علیکم جور هستی بخیر هستی؟ تو جور هستی؟ تو را خود دیدم پیشتر. خوب هستی؟ آی نام خدا گاز آوردی پر کردن؟ پر کردی؟ چند کیلو؟ چیز کم 2 کیلو. حال دیگه کس دخوانه نبود که گاز سر تو میارن میبرن سر وام دخور ترکی زیاد کار میکن. رفته بودن مکتب. مکتب رفته بود. و علیکم تو چی گرفتی؟ کچالو؟ همه که کم. همه که گفتن بیار. خب بریم که چاشت باز ناوقت نشه. بریم خداحافظ تا. برو که هفته بس. خب اینجا مثل شهر کونه که گفتم یگان دیودیوک معلوم میشه. این دیودیوک هم معلوم میشه که خیلی سابقه است. دیودیوک ها معمولا در ناحیه اول شهر کابل زیادتر میباشه از این دیودیوک ها. این دیگه بسیار گپا داره باز گپ بزنیم باز سرش گفته یگان تا زیاد نشه. اینمی کوچه که میبینین دیگه کوچه نامدار قلعه جرنیل است و احتمال زیاد امی دیواری هم که دمی دست راستم است از امو دیوارای پخسایی معلوم میشه. پخسایی میگن ها باشه دیوارای پخسایی. گفتی ادم نفر که پخسه پرانده دو بالا چقدر زور داشته. پخسه پراندن هم کار ساده نیست. اینی بچه یک روز قصه کردیم گفت برو پشت گپ نگرد ما دوره نامزدی گفت تجربه کرد رفتیم که بامبای خود سرمشان کاگل کنیم گفت سر ما دولچه بالا میکردن. خب شاید همی باشه و نه اینجا یک دو نفر دیگه هم دربار کرده رئیس. بیاییم که بریم پشت. سلام علیکم. اجازه است؟ کاکایم جور هستی؟ شور نخوری از جا شور نخوری. چی حال داری کاکایم بخیر هستی؟ خیرتیست؟ جانک تان جور است؟ بچه امیرا رو بند نکنین ما اینجا یک دقیقه بشینیم قصه کنیم. اجازه است در پالیتو؟ این باج این وسط بشینیم. امی شیشتن سر پای یک ذره یک فشار میاد سر آدم مگنه خوب باز کیف هم میکنه. کاکایم جور هستی؟ جان جور خیر است. قربانت. امی نامت برام بگو. نام محمد ایناس. کاکایوناس. گپ دا آسا چوب رسیده؟ بیخی دیگه. چند ساله باشی؟ 80. 80 نام خدا 80 ساله؟ سم صحیح نام خدا را میری دیگه خوب. یک اینی آسا چوب گرفتی ها؟ نه من چند دفعه عملیات شده من گزده راستم نیست. امیال من زیر تجاویز اکتر هستم. چی تکلیف داشتی؟ مرمی خورده بهم لخندار. خب یا به هر صورت کاکایم خودت خوب هستی؟ جانکت جور است؟ خودت خوب هستی؟ مگر از خودت آسا چوب نداری؟ نه خیلی نه سنم از 65 سال هستم دیگه. خب 65 70 یک 15 سال خورتر است کاکایم. این یک نفر دیگه هم از اون دروازه برآمد. صحبت بخیر. جانکت جور است؟ بخیر هستی؟ شکر سلامت. تشکر. نام چیست؟ نام صابر. صابر جان گل خانه همینجاست؟ همینجاست خانه. از خودتان؟ از خودم. چند سال زندگی می؟ 30 سال میشه. 30 سال؟ نمی قلعه جرنیل. نمی قلعه جرنیل. نامش خب بسیار کٹ است باش خودش خود یا نفر پرسان کنین کی چه رقم آدم بود. خود نفر خود من نمیشناسم. از کاکایم از کاکایونس پرسان. بخیر. دو قوردی برام. ولی هم صدای تون شنیدم برام. یعنی که صدای ما این داخل اولی شما میای قبلا؟ خواب بودم دمیش. خودم پیش اتاق خوابت ما برابر. خیلی هم از خواب بیدار کردی؟ نه بیدار بودم توشته بودم. سلامت. کاکایونس چند سال از این منطقه زندگی میکنی؟ من بیخیرم اینجا کتا و کلام. از تو بود تمیجه شده؟ از پدر مادر از اینجا هستم. از پدر مادر اینجا. قلعه جرنیل چرا قلعه جرنیل میگن؟ نمیشه که یاد من نیست که جرنیل کی بود؟
در یادت نیست؟ نه کاکای دیگه هم در یادش نیست؟ برادر به امی نام هست، امی قلعه قلعه. جرنیل یاد میشد. آه. وقتی که ما در اینجا تولد شدم خرد بودیم دیگه. پدرای ما در اینجا یک چند سال زندگی کرده. پدر کاکای ما دو برادرها بودن در اینجا که اومده بودن یتیم همینجا زندگی میکردن. بعد از او باز دو بغل یک خانه دیگر را گرفتن، از اینجا برآمدن دیگه. اینا نمیفهمی که به نام قلعه جرنیل چرا همین نفره که خریده است پیش برازی اگه معلوم باشه. یعنی اینقدر مغلق است کسی نمیفهمه. نمیفهمده بود. سابقه است. بود سابقه است. این پخسه را برش میبینی چقدر پخسه کلان بدر. گفتم دیوارای پخسه‌ای که چقدر به سختی پخسه را پخسه پران تا اونجا چه رقم پخسه. این دیگه اون نفر بوده که برات پخسه زده و اینجا جور کرده دیگه. معلوم نیست دیگه تاریخ ازی برای ما که جرنیل کی بود، از کجا بود، در اینجا زندگی میکنه. قربانم. خب این جرنیل خو نشناخت کسی؟ از این خانه‌ش هم نمیفهمی چه وقت شده باشه. قصه نکردن برات؟ نه از 150 سال بالا است. از 150 بالا. خب از یک کس من شنیدم شاید این جرنیل کدام جنرال بود اصلا. از یک کس شنیدم تو کدام جنرال بوده که بازی به اون سابق دیگه تو دیوالای بلند به اون خاطر جور کرده. آدم پیسه دار بوده. از کنجای اومده بود اینجا را خریده بود مسابقه. امی کاکایونس که هست بود شیشه شده نمیفهمه دیگه خیلی نخواهد فهمن که 80 سال. دمی با قلعه جرنیل چه قسم مردم زندگی میکرد؟ کلش از هم سابق است یا حال دیگه مردم هم آمده؟ چه قسم مردم ها زندگی میکرد؟ نه سابق نه دیگه مردم آمده. خب سابقاش چه رقم از کدام سمت کابل در اینجا زندگی میکردن؟ خود چاردی بودن. کل چلستون در جان شهر 300 خانه بود. چلستونی. حالا نمخدار گروه اومده و از 20,000 هم زیاد شده. از 20,000 هم زیاد شده. دا اینه میجاره از امو اول قلعه جرنیل چلستون بود؟ از اول اندکی بود، به نام اندکی بود. خب قلعه جرنیل اندکی چلستونه؟ وزیر چلستون پس ها ناموندن. خب اندکی بود اول؟ اندکی بود اول. اول اندکی بود. ای که باز کیر چلستون مانده یا معلوم نیست. اون از تاریخی اونجا منار است که اونجا از 200 سال پیش است منار چلستون. او چه خدا تبک است. این از او قسمت های باغ رئیسی جا معلوم میشه. اونمو از تاریخی اونمو. این کلام بود 2 سالونگی 5 متر نمیرسید. یک نمشته کلام در جنگا زدن توتش کردن. سابقا دم یگان جای کابل دمو جای سابق مثل نایه اول و کابلی های اصلی کسی که از کوچه تیر میشد سلام میدادن، نان سلام میکردن، یک گلاس آب میدادن، محبت بود، صمیمیت بود، یگان بولانی می آوردن. حالی همون مردا مانده در وقتای شما چه رقم بود؟ نه اما تو بود نبود؟ نمانده مردا. ولی اگه بیادر از گشنگی اگه دیگه بیادر پروایش داشته باشه یک لغت زگام میزنش که برو بخیر. یعنی حقه کم شده؟ حالا خب گفتم دمی کلی چلستون نمیاله ببینی یلا که باشه 1000 خانه چلستون دیگه هیچ چلستون شمالیوار غوربندی پنشیری اینیاست دیگه هیچ چلستونی صحیح نمونده ولی از این طرف آمد حالا نمیشناشیم نه نامش اونجا میگرن نمیشناشیم حالا چلستونی اصلی رو بگم از ریشه میشناشم حالا نمیشن از کجاست یا چلستون از کجاست یا چلستون آخرش شمالی از غربن از پنشیر هیچ حساب کتاب شمالی هیچ نمیشناشیش یکان تو بچه خیلیش اینجا میگرده اونی که جی بلد هستی خیر ببینی کاکایونس بسیار تشکر ببخشی که دقیقه سرت به درد آوردیم پرسان کردیم از قلعه جرنیل دیگه برای کسی جا معلوم نیست که بفهمه دیگه ها؟ نه خیلی گفت که از کنم جنرال بوده این دیگه شنیدی دیگه؟ آه شنیدیم که از جنرال سابقه بوده باز مردم به نام جرنیل میشناختن جنرال بوده جرنیل هم تو نامش جرنیل مانده وزیر آقای نبی خریدن ابریشم فروش این حالا اون بر بچه‌هاش مانده خیر ببینی کوشش میکنیم که تصویر داشته باشیم از داخل این قلعه بر شما
اگر چیزی مانده باشه از داخل قلعه چیزی مانده ولی این قلعهش قلعه جرنیل است، اینش یک نفر خریده به نام مدیر سالس اینجا اما میشه. تو یک دقیقه میریم اما تو تا این بغل اگه اجازه باشه بیایم که بریم. بسیار تشکر از خودت. برو خی پس خواهو که از خواهو نخون. تشکر از شما. بسیار تشکر. بخیر باشید. بیایم که بریم. خداحافظ کاکا یونس. کاکا عبدل کت ما بی حوصله نشی. بخیر باشی. این هم دروازه مربوط به قلعه جرنیل میشه؟ به نام مدیر میگفتنش کدام مدیر بود، از کابلی بود، اینجا آمده بود، را خریده بود دیگه. باز اینی هم سابقه معلوم میشه زم دروازه؟ سابقه است دیگه، هم سابقه است. اینی از دیگه این قلعه جرنیل اینم ترکایی که دور میخوری از میرا تا به اون سر پس. اینی برجا مربوط به قلعه میشه؟ این برجا مربوط به قلعه میشه. چقدر جای هست در قلعه جرنیل؟ اینمی تقریبا یک جریب، یک و نیم جریب نه، یعنی دو جریب نه. دو جریب بخیر باشی. بسیار تشکر. اینی را دیگه باز رفته طرف مخزن. این را رفته طرف سر کو تیغکین میگن، به نام منار که میگن. اون منار دمی بغل می کوی تیغکین به نام. بسیار تشکر. برو مزاحمت نمیشه. با عزت باشی. حالا نگهدار. خداحافظ. بیاییم که ما شما هم دمی کوچه این کوچه ها را که شما میبینین اینا یک زمان یک قسم نبود، مثل طرف ویسل آباد یا واصل آباد بگویم اون منطقه. باز بعض در دورانهای حکومت‌های قبلی بعض پروژه ها، بعض شرکت هایی که کمکی بود عملی میشد در قریه و قصبات افغانستان، باز این کوچه ها هم سمت شد. این کوچه ها این قسم نبود و این خانه ها کلش از سابق است، فقط اما کم کم جایی که ماندن در ایجا باز اینمی کم کم جایی که راه پیدا شد. اما قسم باز اولش خامه بود و بعدش هم اینجا را سمت کردن به اینمی ترتیب. منتها دوستایی که پیام کرده بودن که از قلعه جرنیل چهلستون برای ما گزارش داشته باش، ما هم به وعده خود وفا کردیم و آمدیم تا از اینجا برشان گزارش داشته باشه. اینجا من نمیفهم چی است. سلام علیک. چی حال داری کاکا؟ با یک منطقه تان بلند آمد که نفس کش هستی؟ نفس کش. ساعتت خوب است کاکا جور هستی؟ بیا که ببینیم چی حال داری؟ ساعتت خوب خیر جور است. دوستا فامیلا ساعتت خوب کلگی جور هستی؟ مقصد نگوین که ما تنها آدم بغلای سرک گزارش داریم. ما این در پشتای خانه شما میخوام میاییم به خاطر گزارش. نه صحیح است. آمدن نخ میایین دیگه بعد میبینین پشتای کوچارم جوچارم هر چیز رو میبینین. خودتان شکر. قربان. بیشتر گفتیم این کوچای قلعه جرنیل رقم نبود. خامه بود نه؟ بازم حکومت‌های سابق یا اینجا سمت شد. آده این مسه فکر میکنم هابیتات یک مسه چیز شد. آمده یارو کلش سمت کرد کل کوچاره. اما پیش ما مردم از در بیقدر بود که بیادر هر جا شکستانده. خب این گپایش بانیم. به هر صورت این خانه ها کلش سابقه است. چقدر مثلا حدود این خانه هایی که در بالا است، در این قسمت اینا مثل قلعه جرنیل ولی سابقه است. ما گفتم جرنیل کی بود کس نفهمید. جرنیل در اوقات زمان یک در حساب سابق دولت که بود که سمنسه جرنیل میگفتن که بلند رتبه. خب بلند رتبه جرنیل میگفتن. جرنیل میگفتن. با زینی خانه که از اون زمان سابق است که نه شاید در حدود 150 170 دیوارای شود. این پخص ها را که میبینی زیادترش دیوارای پخصه‌ای است. زیادتر چیزی که میبینیم دیگه پخصه‌ای است. این کلش پخصه بود. خب بعضش بیران شد، شکست کرد، غلطید، پس حال جور کردن باز خشت جور کردن. اونجا را دیدم خشت کار کردن. خشت کار کردن. ولی هم اینجا را بعض جا را چپا میکنن دوباره آباد میکنن. طبعا که وقتی که شکست کنند ولی کم توانی شده بیادر. اینی چی بود؟ سعی کنه خشت بلوک و پخصه خشت قدیم است.
خشت قدیم است بلوک شاهزاده جالب است اون قسمت تصویر شاه جان داشته باش. اینمی یک طرف شخو از مجبوری اگه باید رو چپا کنن دیگه جوار شکست کدگی است. بخیر باشی کاکای قربانم. مشکلات دیگه چی از دی قلعه جرنیل مردم که زندگی میکنه مشکلشون چی است؟ مشکل خو حال بیکاری است کلش. خب این خود در مجموعه است. دیگه فعلا خدا کدام مشکل نیست در بیاوی است که دیگه چا بود داشتیم بیادر هر ماشین داشتیم هر چیز داشتیم بیادر این حال اونو نلان نمیاد این مشکل بیاوی است. بیاوی مشکل تنم یک مشکل بیاوی. یک دفعه خب ما شما اونجا مصاحبه کردیم دو چای فدا. یک دفعه اونجا آمده. آقای جلال. سعید جلال آقا. سعید. بخیر باشید. این دکان چی است تو پلاستیک پوش کرده؟ این دکانه که ترکاری فروشی بسیار غریبانه است. بیشک کاکای ما جور است؟ بخیر هستی؟ جانک جور است؟ سرت خوب است؟ کاکاوید. بله کاکاوید. ای کاکاوید کمک سر تا پیش بی که بشناسن در قلعه جرنیل کاکاوید دکان ترکاری فروشی داره. من تو جالب است که قدر ایره چرا پیچاندی یک کس نبینه چیز نداره. دکان بود که در چلستون سر بود روزگار آمده و چیز نداره از دو خاطری رواز نمیکنه. یعنی کس نبینه خالی است. بله. یعنی هر چیز از بیان. چی بود در یک حال خالی است؟ خوراک فروشی بود هر چیز بود چیزی که میخواستی بود. این حال یه رسایل شکو. چی کردی سرمایه را؟ نه از صبح تا بالا من 200 سودا کردیم. او را نان بخرم او بخرم چای بخرم کلش هم میخورم دیگه. این رقم خون همیشه دیگه حالی در داخلی خالی تا کی را تو بیادر بسته میکنی که بگوین داخلش کس نبینه؟ داخلش تیره بگی داخلش تو خوب داخل داره یعنی سودای بس کل چیز داری دیگه ترکاری با خب مکمل هست. خیر ببینی کاکاوید خوش شدیم اینا دیدارت کردیم یک دقیقه. یک قلعه جرنیل گفتی یک قلعه جرنیل یک سایمنسه بود این کاروانسرای بود در وقتش که چهار لوگر می آمد سون کابل میرفت از کابل اینجا با شو تیر میکردن اینجا میرفته سند محکمه میرسته در اونجا اینجا کاروانسرای بود. کاروانسرای بود. بله. خب یک همی گپای سابق تر است که باز اینا همون یک گپ شد که گفتن جرنیل سایمنسه با میگفت. آدم کلان صاحب رسوخ بود کلان قلا زده بود مردم مسافر کرد لوگر میامد تا کابل سابق موتر نبود مرکب بود کل شتر بود. نه آستا دیگه ما شما میریم به طرف مدرن شدن تا دیگه هدف که بیایم دیگه این پلاستیکا را پس کو شیشه بگی سامسای سوپرمارکت جور کن. بخیر صحیح است. خبر میگیری. این بغل چی است اینجا بسیار دود میبره از این دست. داش است. زنانه است. نه مردانه. او والا مردانه کس خیب میریم بیای. بیا خی که یک چکر بریم دمی داشم. وقت داریم. خب تو بیا کاکایم باش که ما یک نفر کتمانه نباشه باز راگمک میشه. نمیشیم شالا. والله جستین چندین بار آمدی بلد شدی. خوب از برو با آمدن ما همین بچه‌ام که یک دقیقه تفریح کنن همیام صحیح است. اوه نام خدا زنده ساختمان ایسیا کرده. شکر تصویرش بگی. خب باش که میتونیم. تو چطور هستی؟ تو چی میکنی اینجا؟ الله این هفته ایره بگیرین که این هفته. اوه نام خدا سعی که او نام خدا ای آدم کارش جور است ولی ای داشت از هر کس است. به خاطر است جوره نه؟ خوب صحیح جواب. نام خدا یقدر خمیر ده مردم ده اینجا میاره. او بدر خوشخوی هستی نه که ما پس بریم. چی میگی؟ باش که هدف باش تو که ما یک بله و نخیر کنم که چی حال داری؟ جانک جور است. بخیر شکر الحمدلله. نام تا بگو که کل اگه بفهمه که در قلعه جرنیل هم تو یک داشت چی میگن؟ داشت کاکا داری به خدا. اسم کرامالدین است. کرامالدین جان فکر تو طرف هم باشه چی داری غیر نان یگان حواسانه دبجه‌ای که حالیجا بخوریم؟ یگان بولانیه. اوه بیشکی از کی است؟ از خوده. از خود نه برای کس پخته کردی چرا؟ پخته میکنیم میاریم. از خانوالاست؟ از خانوالاست بله. نه دیگه از خانوالا کس ما نمیخوریم کالا.
این کل اردوی ما را ببرک در کش ما کنه دوزه. نه کل چیز خواهد خانوالا می باشد خودمون نمی باشیم. من فهمیدم نه از خانه والا کسته خی باشه که من گفتم پسی تو که کشش میکنی مرا نخوره کدام تا از این داشت چقدر وقت میشه؟ از این داشت یک 8 سال میشه. 8 سال؟ آقا به شک والا ایره میشه میمونی بولانی را؟ شکرک بیایم خب شکرش نآوردن؟ نه از کچالوز گنده نه؟ کچالو آلی صاحب بولانی ها هستی یا نه؟ پیدا میشه. نه بازی رقم نمیشه. بخوریم ما بچه؟ یک شیخ اجازه داری دیگه. صاحب اجازه است. نه نشد والا نه دل ما را آرام نمیگیره صاحبش که نباشه باز نمیشه. پیدا میشه بشین جلو. شکر که جور هستیم. شکر که جور هستی خبر تک. همین 2 نفر کتت کار میکنه؟ نه 3 نفر است. 3 نفر هستی؟ خب چند سال شد از داشت؟ 8 سال 8. پیشتر گفتی نه؟ 8 سال. چند خانه در اینجا میاره خمیر خدا؟ مالم نیست دیگه گاهی 100 خانه گاهی 80 خانه میاره. گاهی 100 خانه گاهی. خب در کارت برکت. شکر که جور هستی. چوب میسوزانی؟ چوب است. زنده اون ساختمان است یا که دیوار هم؟ نگفتی و گپا را نگو که اینا با جنجال جور نشه؟ نه دیگه چطور جنجال هر نام خدا 6 متر اینقدر دراز است. ما که باز همین چندین دفعه ما داشا گزارشا گفتیم ما که خمیر میبردیم چی میگی تاریکی است بچه بگو نام خدا اشتکا زیاد است خمیرها را خراب نکنن. من میشه میگم دمی داشت که میریم یادم میاد که ما یک وقت خانه خمیر میدادن میگفتم خدا کنه که یک دانه از این کلچه شوه یک چیز به ما بانه. دانه چند وقتا میکنی؟ دانه 4 پا. 4 پا؟ بله. قیمت نمیگیری؟ نه دیگه همین چیزی که شوخی کردم. بخیر باشی. نه دیگه ما از بولانی نمیخوریم. بابا تو پیشتر چی میگفتی؟ کی؟ گفتی صاحبش آمده؟ چی میگه بخو؟ نه بخور. اجازه است؟ نه برو باشه باز کدام وقت دیگه میخوریم. بسیار تشکر. الان نگهدارت باشه. خداحافظ. تشکر از اینکه بیننده گزارش ویژه ما از منطقه قلعه جرنیل 40 ستون بودیم. دوستایی که بر من پیام کردن هم در واتساپ هم در پایین ویدیو در چینل یوتیوب تلویزیون آریانا منتظر باشین. همون منطقه هایی را که شما گفتین به سلسله یا سلسله وار معرفیش میکنیم، میریم بر شما گزارش آماده میکنیم. فرصت تمام است. تا فردا یک بخش دیگه از کابل. خداوند یار نگهدار همه ما شما. اینه تبسم جان دختر قندول. قندول تو نیستی؟ تبسم جان دختر قندول همیشه موفق باشی.